دوستان عزیز، بیایید در این روزهای مبارک و در این لحظه های مبارک دعا کنیم که الله حق سبحانه و تعالی گناهان ما و شما را مغفرت کند. زیرا اینکه اگر نفری در این روزها گناهش مغفرت کرده نشود، وای برای او. اگر در این روزها گناهان ما و شما مغفرت کرده نشود، پس کی مغفرت کرده می شود؟ الله حق سبحانه و تعالی را بنابراین سخت دعا کنیم که در این ماه مبارک الله حق سبحانه و تعالی گناهان ما و شما را مغفرت کند و همچنین این نوار را برای آن نفر فرستید که برایش نیکی میخواهید و میخواهید که الله حق سبحانه و تعالی گناهانش را مغفرت کند و الله حق سبحانه و تعالی از گناه ها و کارها و کردارهای ناپاک او را دور نگه بدارد. دوستان عزیز، بعضی نفرها را میبینیم که رمضان های زیاد و زیاد میبیاید و میرود و همان نفر از پروردگارش سال از سال دورتر و دورتر می شود. حتی در ماه شریف رمضان هم یک کمی به الله سبحانه و تعالی نزدیک نمی شود. آیا میدانید سبب در چی است؟ سببش در همون حدیث پیامبر صلی الله علیه و سلم آشکارا بیان شده است که چنین نفرها به دعای بد جبرائیل علیه السلام و پیامبر صلی الله علیه و سلم نعوذ بالله گرفتار می شوند. روز پیامبر صلی الله علیه و سلم چنانه که امام ابن حبان روایت کردند، پیامبر صلی الله علیه و سلم وقتی به منبر می برآمدند، پیامبر صلی الله علیه و سلم هر زینه آمین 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 3 مرتبه در 3 زینه وقتی قدم میماندند، پیامبر صلی الله علیه و سلم آمین میگفتند. صحابه ها حیران شدند و از پیامبر صلی الله علیه و سلم پرسیدند که یا رسول الله، شنیدیم که شما 3 مرتبه آمین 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 گفته. پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند بله، وقتی من قدمهایم را به منبر میماندم، جبرائیل علیه السلام به نزدم آمدند و گفتند ای محمد، من ادرک رمضان ولم یغفر له فابعده الله، قل آمین فقلت آمین. جبرائیل علیه السلام به پیامبر گفتند ای محمد، کسی که رمضان را درک کند، برایش رمضان بیاید و گناهانش مغفرت کرده نشود، الله حق سبحانه و تعالی او را دور بگرداند، از رحمتش دور بگرداند و از الله حق سبحانه و تعالی دور بشود. آمین بگو گفتند. پیامبر صلی الله علیه و سلم آمین گفتند. و همچنین من ادرک والدیه او احدهما، کسی والدینش را، یکی از آنها را درک میکند و وارد جنت نمی شود با سبب خدمت آنها و نیکویی کردن به آنها، وارد جنت نمی شود، داخل جنت بهشت نمی شود، فابعده الله، الله سبحانه و تعالی او را از رحمتش دور بگرداند. یا در روایت دیگر خواب و خسیر، چنین نفرها انسانهای زیان دیده و انسانهای ناامید گردند. گفته دعا میکنند، پیامبر صلی الله علیه و سلم آمین میگویند. تصور کنید بهترین بشریت آمین میگویند به دعای جبرائیل علیه السلام. یک بهترین ملائکه، دیگر بهترین بشریت آمین میگویند. و همچنین میگویند کسی که نام مبارک شما در نزدش ذکر میشود و برای شما صلوات نمیفرستد علیه السلام، فابعده الله، الله حق سبحانه و تعالی از رحمتش او را دور بگرداند. پیامبر صلی الله علیه و سلم بازم میگویند آمین. بنابراین این ماه مبارک ماه مغفرت گناهان است. کسی اگر این ماه را همچون فرصت غنیمت نمی شمارد و از الله حق سبحانه و تعالی طلب مغفرت گناهانش نمی کند و این فرصت را استفاده نمی برد، به دعای الله نکند که به این دعای
جبرئیل علیه السلام و پیامبر صلی الله علیه وسلم گرفتار شود. و اگر چنین نکند واقعا روز از روز و سال تا سال انسان از دین اسلام دور می شود و از رحمت و از مغفرت پروردگار دور می شود. یک انسان زیان دیده و انسان می گردد که نعوذ بالله گویا رد معرکه باشد. اکنون میدانید ماه شریف رمضان برای چی ماه مغفرت گناهان است و گویا یک ماهی است که ما و شما را میشوید و تازه میکند از گناه ها. زیرا اینکه پیامبر صلی الله علیه وسلم خیلی حدیث های زیادی دارند. یکی از حدیث های مبارک پیامبر صلی الله علیه وسلم این است که پیامبر صلی الله علیه وسلم میگن من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. کسی اگر ماه شریف رمضان را درک کند و یک ماه از برای الله خالصا از برای الله و طلب ثواب روزه بگیرد، الله تعالی گناهان او را مغفرت می نماید. و همچنین باز در حدیث دیگر پیامبر صلی الله علیه و سلم می‌فرمایند که من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. کسی اگر نماز بخواند در شبها در ماه شریف رمضان، منظور چنانه که اهل علم گفتند نمازهای تراویح و نمازهای شب است. کسی اگر نمازهای تراویح و نماز شب را در ماه شریف رمضان پی در پی بخواند، الله سبحانه و تعالی گناهان او را مغفرت میکنند. بنابراین هر شب کوشش کنیم که این ماه گذشته میرود، ایام معدودت چنانه که الله گفته است روزهای به شما، کوشش کنیم نماز تراویح رو ترک نکنیم. الله سبحانه و تعالی گناهان ما و شما را مغفرت میکنه. و همچنین باز فرصتی دیگر پیامبر صلی الله علیه و سلم میگن من قام لیلة القدر ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. اگر گفتند یک شب قدر را، شب قدر چنانه که ما و شما میدانیم شب قدر در دهه آخر است، اگر شب قدر را شب زنده داری کند و با طاعت و عبادت و با دعا و نیایش بگذراند، الله سبحانه و تعالی گناهان او را مغفرت میکند. و همچنین باز حدیث دیگر پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند الله سبحانه و تعالی هر شب در ماه شریف رمضان بنده هایی دارد که عتقا من النار، الله سبحانه و تعالی از عذاب جهنم آنها را آزاد میکند، یعنی گناهان آنها را مغفرت میکند هر شب و آنها را از اهل بهشت مینویسد و قرار میدهد. تصور کنید هر شب الله میگوید فلانی پسر فلانی از عذاب جهنم آزاد شد. سبحان الله، این مرتبه بزرگ. الله سبحانه و تعالی هر شب التجا کنیم که پروردگارا اللهم اعتق رقابنا من النار، پروردگارا ما را از عذاب جهنم آزاد بگردان و از اهل بهشت بگردان و گناهان ما را مغفرت بگردان. اکنون سر حدیث پیامبر صلی الله علیه و سلم یا همون دعای جبرئیل علیه السلام را شما فهمیدید و درک کردید. بنابراین اگر در این ماه مبارک گناهان ما و شما مغفرت نشود و ما و شما از گناهان پاکیزه نشویم، وای بر حال ما و شما. الله سبحانه و تعالی را دعا میکنیم که الله سبحانه و تعالی ما و شما را مثل کودک از گناهان پاکیزه بگرداند و الله سبحانه و تعالی طاعت و عبادت های ما و شما را و دعاهای ما و شما را مستجاب و مقبول بگرداند تا نوار آینده. الله نگهبان.